سلام خفن خوش اومدید به ویدیو جدید. امروز اومدیم که بریم پارت دوم کت فرید ایویل پت رو بازی کنیم که بریم ببینیم پارت دومش چیه. و من الان رفتم براش یک ظرف غذا گرفتم که بیاد غذاشو بریزیم تا بخوره. پس بریم سراغ ویدیو. لایک کانال دنبال کردن و دنبال کردن کانال روبیکا که لینکش زیر هست، برید بردارید دنبال کنید. دمتون گرم. بریم سراغ ویدیو. خب دوستان، همونطور که تو پارت اول دیدید ما برای این گربه یه گربه خریدیم اول با این پولایی که جمع کردیم. حالا این کت فود سفارش شدیم، بله رسید به دستمون. خب حالا بریم این که جعبه رو برداریم. بله این کت فود ما فود. خب گربه الان میخوریم. گربه خورد، باید چیکارش کنم؟ چی میخوای داشت؟ یه وقت برو نخوره این گربه. مریضی داشت چی تو؟ برو یه کاری بکن دیگه. چت کردی این گربه؟ بریم پول جمع کنیم، شاید یه چیز دیگه میخواد براش بخریم تا باش بازی کن. و اینجا پول مانی، یه مانی دیگه، اینم یه مانی دیگه. ببین $21 بسته تا براش یه چیز دیگه بخریم. شاید اصلا یه چیز دیگه میخواد. این یارم باید باش غذا بخریم، انرژی نداره. همین موشو بخریم، توپو بخریم، چی بخریم؟ به نظر من موشو میخریم. موشو خریدیم، چیزو این بخوره، این نمیره از گوشی. خب این گربه هم رفتیم براش یه چیزی خریدیم. موش علکیه، موش اسباب بازی، تا برید دنبالش. خب کجای گربه؟ اینم چیزو بیا باش بازی کن. نمیخوای بازی کنی؟ غذا بخور. ای آب میخوای؟ یعنی اومدیم از گربه پرستاری میکنیم ما. حقاس این خرابه چیه؟ بخور دیگه، آب میخواد نکنه. مگه اصلا تو فروشگاهشم آب داشت؟ بریم یکم دیگه پول جمع کنیم. همر میخوای؟ نه بابا این همر نمیخواد. همر که چکش بود تو پارت اول برای شکستن قلک ها براش. راستی کدایی هم بود. واسه یه دقیقه 802 028 28 082 82 0. یک شماره بود آجی اونجا اولش. قبل از اینکه بیام بازی کنم یه بار این رفتم، یه شماره بود توش. اینش این 8. خب یه 8 اینجا، یه پولم اینجاست، یه شماره دیگه هم بود. این هم بهش سیب بدیم بخوره، اپل بخورش کم. ولی من یادم یه چیز دیگه هم بود، یه کد بود. ولی بخور اینو. حالا ببینیم فعلا برای این ببینیم اصلا تو فروشگاهش آب هست بهش بدیم بخوره. شاید اصلا آبی وجود نداشته باشه. خب خدا کنه آب باشه دیگه، و اینا من نمیدونم چیکار کنم. او پیتزا و چی بخرم؟ خب غذای گربه که داریم دیگه. چی داریم؟ نداشتی؟ نه گربه پیتزا میخوره، بین روش بدیم. پیتزا میخوری یا نه؟
کجا رفت؟ اصلا آب نداشت. کجا رفت این؟ یعنی ما رسما اومدیم از یه گربه ترسا یک چیز کن، چی میگم، پرستاری داریم میکنیم. الان آبروی هرچی باز ترسناک بردی تو. خیلی قشنگ بود. الان داره چیکار میکن؟ بخور کوفتت کن لعنتی. ای بابا خسته شدیم ها. بازی باید مثل بچه زرد باشه. یعنی خوبه ها، من نمیگم بده، ولی چرا اصلا هیچی پیدا نمیشه. بچه امروز بچه زرد میاد، اونم برید نگاه کنید. شاید بعد این ویدیو یا قبل این ویدیو آپلود شه. ای کوفت زهر مار. بچه اینم از پارت دومش، ولی اگه حتما یاد گرفتم میام براتون انجام میدم که بعد چیکار کنم. بعد بهش آب بدیم چیکار کنیم نمیدونم الان. ولی اگه خوشت اومد این ویدیو رو لایک کن، دمت گرم. کانال روبیکا کانال آپارات رو دنبال کن و لایک و کامنت فراموش نشه. تا ویدیو دیگه شما خدا نگهدار. Conflict Productions, DJ Conflict